خودم اهل سنت هستم، ولی خیلی دوست دارم همیشه وحدت ایجاد بشه بین اهل تشیع با اهل تسنن. خیلی دوست دارم اینو، ولی من چیزی به این صورت نمیبینم. مثلا من روی توحید خیلی حساسم، روی توحید، کلمه توحید. مثلا حالا در میان برنامه ها همه شعرها که من میشنوم، سروده هایی که میشنوم، همه اسم علی علی میاد، همه حسین میاد، ولی من تا اقام سرودی نشنیدم که همه اسم الله باشه، مثلا همه کلمه الله باشه. حالا من کار به اونم ندارم، به خلفام بگو سب بکنم، فحش بدم. مشکل من اینجاست که اون حالا میگم مشکل ایجاد نمیکنه. حالا از اول 500 ساله که دارم فحش میدن، اشکالی نداره، بگو فحش بدن. ولی من میگم چرا تو قسمت توحید اهل تشیع مشکل داره؟ من برنامه‌های همه میبینم، مثلا من الله نمیبینم. 90% من میگم 10% اسم الله بیارن کافیه، 10%. ولی اسم بقیه اماما اینا سرور ما هستن، اینا اماما همه ما دعوا اون بسر اینه، ما اینقدر عزیزن که دیگه اصلا نیازی به گفتنش هم نیست. خب آقای حسینی من آقای حسینی یک سوال از شما دارم. ببینید من الان ببینید این کتاب البدایه و النهایه هست، مال ابن کثیر دمشقیه، متوفای 774 هم هست، با تحقیق دکتر عبدالمحسن ترکی بن عبدالمحسن از بزرگان برای شما عرض کنم عربستان سعودی است و مدتی مسئول اداره امر بالمعروف و نهی از منکر بود. در جلد 9 ببینید برادر بزرگوار صفحه 468 میگه در جنگ یمامه کان شعارهم یا محمدا. چرا یا علی یا الله نمیگفتن اینها؟ توحید نداشتن. مال صحابه است دیگه، زمان خود ابوبکر هم هست دیگه. جنگ یمامه مال زمان برای شمرد کنم خلیفه دوم هست. طبقات کبرای آقای ابن سعد، آقای عبدالله عمر آقازاده خلیفه دوم میگه برای شما عرض کنم فخدرت رجله، پاش گرفته بود، خوش شده بود، نمیدونست تکان بده. گفتم یا ابا مال رجلک، گفت اجتمع عصب، این عصبش آنچنان گرفته نمیتونم تکان بخورم. گفتم برای شما ادعو احب الناس الیک، محبوب ترین اسم را صدا کن. قال یا محمد فبسطها. خب اگر یک شیعه میگه یا علی چه اشکالی داره؟ این صحابه بودن دیگه، داشت اینا دیگه عبدالله عمر دیگه عزیز دل من دیگه. یا شما ببینید بلال ابن حارثه میاد کتاب المصنف مال ابن ابی شیبه استاد بخاریه، کنار قبر پیغمبر میاد میگه یا رسول الله استسقی امتک، ای پیغمبر از خدا بخواه که برای مردم باران بیاد. آمد خدمت خلیفه دوم، خلیفه دوم نگو آقا شما چرا یا الله نگفتی؟ رفتی کنار قبر پیغمبر گفتی که طلب باران کرده و خیلی هم خوشحال شد. فبکا عمر، از خوشحالی که پیام داده بود به خلیفه دوم خوشحالم شد. یا در رابطه با قضیه نابینایی که میاد خدمت پیغمبر با سند صحیح از عثمان ابن حنیف که مرد نابینای آمد خدمت پیغمبر گفت چشمم نابینا شده، از خدا بخوا چشمم رو شفا بده. حضرت فرمود برو در مسجد 2 رکعت نماز بخوان، یا خونت برو 2 رکعت نماز بخوان و بگو اللهم انی اسألک و اتوجه بنبی که نبی یا محمد انی استشفع بک علی ربی. خود چرا نگو یا الله؟ جناب آقای حسینی عزیز اگر بنا باشه یا علی یا حسین گفتن رو ما شرک بدانیم، بخش عظیمی از صحابه، بخش عظیمی از علمای اهل سنت شما باید مشرک بدانید. علی گفتن، علی به قول آیت الله لزما صافی من خدمتشون بودم، ایشون فرمود من در مدینه در مسجد النبی با یکی از علمای اهل سنت به من گفت شما چرا میگید اشهد ان علی ولی الله؟ گفتم آقا شما معتقدید علی ولی خداست یا علی عدو خداست؟ گفت نه ما معتقدیم علی ولی خداست. گفت اگر معتقد ما که اشهد ان علی ولی الله، هیچ جوابی نداشت بگه. خب ما ببین عزیز من این
حرفا دیگه تکراری شده. ما انتظار نداریم عزیزان ما تحت تاثیر این سلفی ها و وهابی ها قرار بگیرن، حرفهای بی اساسی که دارن میزنن بردارن بزنن. بله. از نظر شیعه هم ما برای شما عرض کنم الا ماشاءالله ما دلیل داریم بر اینکه البته ایشون هم از اهل سنت بودن که اهل سنت هم حالا بارها و بارها هم اشاره شده که اهل سنت حقیقی هم برخلاف وهابی‌ها هم توسل هم استغاثه رو خودشون کاملا اصلا من یک سوالی از اینها دارم از آقای حسینی، انشالله جلسه بعد به من جواب بده، همین آقا سعید بیاد جواب دیگران. در قرآن بنی اسرائیل میان به حضرت موسی میگن لئن کشفت عنا الرجز، یا موسی اگر این بلا را از ما برطرف کنی، ببینید بلا را لئن کشفت عنا الرجز یعنی لئن رفعت عنا العذاب الذی نحن فیه لنؤمنن لک ولنقرن به لک ولنرسلن معک بنی اسرائیل. حضرت موسی نگو شما مشرک هستید، شما بگید یا الله، الله باید بیاد شما عذاب را برطرف. این آیه قرآن دیگه. حالا اون روایت شاید شما اشکال بکنید، این آیه قرآن چیکار میخواد بکنید این رو؟ بسیار عالی. بله تماما پاسخی کاملا متقن از حضرت استاد.